3 آخرین تمرینیه که برای نمایش کبودان اسفندیار داریم میریم تا انجامش بدیم و انشالله از فردا 10 بهمن ساعت 7:30 تماشاخانه آفتاب اجرامون شروع خواهد شد. امیدوارم که استقبال خوبی باشه. سعی تلاش خیلی زیادی کردیم با دوستان که امیدوارم به نتیجه برسیم. ما هاست که ما هر روز بعد از این راه داریم میریم و میایم. مهدیه 1 تماشاخانه آفتاب. جای دل سپردن به خیاله، صحنه جای آرزوهای محاله، صحنه پای رفتن یه راه دوره، جای خنده و جای عشقای شوره، صحنه تنها جای امن زندگیمه، پر خاطرات خوب عاشقیمه، منو میبره به روزای گذشته، روزایی که رفته اما بر نگشته، صحنه میلرزونه پامو، غم میاره تو صدامو، زنده میکنه تو ذهنم دونه دونه رویاهامو. تا برای جنگی بمیرد. آنگاه که از وطن میخوانم در خاک من هیچگاه بهار نیست. آنگاه که از وطن میخوانم باران میتواند خاک را بشوید اما درد من هرگز، و خاک میتواند بر باد جاری شود اما درد من هرگز. آنگاه که از وطن میخوانم هر لحظه کوچک میشم که دور میشوم از تو، که جانم را برای تو در تو با تو گذاشتم. آنگاه که از وطن میخوانم در هاماوران آفتاب از دل دریا برمیخیزد و در بیابان میمیرد. کودکان پوستی به سیاهی شب دارند و دلی به روشنی آفتاب، و زنانش گرمای بیابان را در تن و جاری رود را در چشم، و مردانش اگر به بردگی نروند چونان باد که از دریا برمیخیزد اسب میرانند، چونان خورشید گرم میخوانند در پرده ای از وقت. از چه میخوانند؟ از هر چه و هر کس که رهاست، از باد که میوزد، از شنهای جاری
خم رودها تا جای صدای آواز مردان در شب، از روکش جوانها در حرم آفتاب، از چپرهاشان، رقصهاشان، از کوچ، از رهایی. از رهایی همشب میگن رسهای وحشی آنگاه که بادیارشان را نوازش میکنند، گرسهایی که رجال میچرخند با پاهای تکیدو، سینه های خراب و پای خسته اسباز را تیمار میکنی و خون از تنش میشویی و در آخرین لحظات روز به دریا خیره میشد، دریایی که نقطه آفتاب فردا را دارد. به شب هنگام در بسترت، در بستری که بوی دست زنی را دارد آرام بگیری تا سفیده که اسبت راهی کنی، همراه اسب سفیدت از شهرها بزنی و در جای رود غبار خستگی از تن میشویی. در آبیش از آمودن یا زنارتر از نیک پربارتر است. اگر آفریدگار بخواهد به خود سردار زنجیر بگشاید، آماوران با قوقای کودکان و مردان غبار خستگی را تن میشوید. به پیشواز گامهاتان باران آغاز میشود، جویها زمزمه میکنند و رودهای یگانه جاری میشود. مردان سوخته از آفتاب سردار را بر شانه‌هاشان که چونان کوه سخته است برمیگیرند. سردار، اگر بند افتاد با من به هاماوران بیا. یه دستم بربر به پیش تو آمدن را در خود کشد، زخم عشق به اسفند یاور و تو همیشه با خود دارد. مادرم چگونه است؟ راست راهی هیچگاه خواست چون این طوله نبوده است. جدیدان کنار اسفندیار نیز نگاه بوده‌ایم تا شاهی خودکامه است. مرد هاماوران همانگونه اسبش را دوست دارد که جنگی تیرش. پدرم میگفت هرگاه اسبی بی سوار یافتی تن بیجان سوارش را نیز خواهی یافت. شاهزاده پشوتن پدرش میگفت تیری که بر پیکر اسب نشسته بر تنت نشان رفته است. اسفندیار، بگذار پدر کبودان آرام جاوید یابد. تنها اسیر تو نیستم که اسیر خاکم هستم، که اسیر درد و کژنایم تنها یادگار دریاست، دریای فراخی که هاماوران را همیشه به کنارش می‌دارد.